اگر بنا باشد و حد سترا دلیل برای شما عرض کنم حرمت شکنی و پرده عفت شکستن باشد، خب بعضی از شیعه ها مجبورن با شماها برابری کنن. برادر بزرگ، ما راضی نیستیم به اینها. شما برو به تاریخ طبری جلد 3 صفحه 16، کامل ابن اسیر جلد 3 صفحه 106 مراجعه کن. هتکت به طلحة و الزبیر سطورها هذا المخبر عنهم و الکافیه. توسط طلحه و زبیر پرده عفت عایشه پاره شد. اینی شما میخواد بگید؟ خب این چیه؟ هتکت به طلحة و الزبیر سطورها. آیا اینجا هم حاضرت بگید آقا توسط طلحه و زبیر پرده عفت نستجیر بالله نستجیر بالله عایشه پاره شد، یا نه میخواد بگید اون عفتی که جایگاهی که همسر پیغمبر داشت طلحه و زبیر، این جایگاه عایشه همسر پیغمبر ام المؤمنین رو پاره کردند و او را در جنگ با امیرالمؤمنین و خلیفه وقت وادار کردند. خب اگر اونجا میگید اینجا بگید دیگه. و ما از این طور مطالب ما برای شما عرض کنم زیاد داریم که ما خدای نکرده این بحث هایی که بخواد مطرح بشه. از اون طرفم بچه شیعه هم در فضای مجازی هم کردن. من دیدم خیلی از این جوانهای شیعه آمدن در جواب این شبهه موارد متعددی از این قضایا هم نسبت به عایشه همسر پیغمبر، عایشه دختر طلحه. شما ببینید چه بساطی در فضای مجازی از کتابهای شما آمده که واقعا انسان عرق شرم از پیشانیش جاری میشه. خلاصه دیگه باز نکنیم این قصه. من کان بیته من الزجاجه فلا یرمی الحجر. کسی که خانه شیشه‌ای دارد نباید به طرف کسی سنگ پرتاب کنه. برادر بزرگوارم، ما به هیچ وجه راضی نیستیم این اهانت ها، حتی به عایشه ام المؤمنین، عایشه دختر طلحه، یعنی با هیچ گوینده لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و راضی نیستیم حرمت شکنی بشه. شما هم دیگه پا از گلیمتون بیشتر دراز نکنید برادرم بزرگوارم.